حدود 140 سال پیش، یعنی 1885، یه هواشناس آمریکایی به نام ویلسون بنتلی برای اولین بار از یه دونه برف عکس گرفت. با انتشار کتابش، مردم حسابی تحت تاثیر پیچیدگی و زیبایی این بلورها قرار گرفتن. اما بنتلی یه چیز خیلی عجیب‌تر کشف کرده بود. هیچ دوتا دونه برفی پیدا نمی‌شد که کاملاً شبیه هم باشن. حتی بعداً تعدادی از دانشمندا به این باور رسیدن که توی کل تاریخ زمین از بین میلیاردها میلیارد دونه برفی که تا حالا باریده، هیچ وقت پیش نیومده که دوتاشون 100% یکسان باشن. همه منحصر به فرد بودن. ولی واقعاً چطور همچین چیزی ممکنه؟ بیشتر شبیه معجزه است تا واقعیت. مولکول‌های آب که هوشمند نیستن یا چیزی مثل DNA وجود نداره که به هر کدومشون دستور بده کجا قرار بگیره. پس چطور میتونن شاخه هایی ایجاد کنن دقیقاً مثل هم؟ از اون مهمتر این که چطور میتونن این کارو به بی نهایت شکل مختلف انجام بدن؟ امروز جواب همه این سوالا رو میفهمیم. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در زمینه ساخت انواع سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. از ساعت‌های هوشمند تا ربات‌ها، اندام‌های مصنوعی و ابزار پزشکی، کاوشگرهای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. سفر هیجان انگیز خودمون رو باید از مولکول‌های آب شروع کنیم. بعد از عمل تبخیر این مولکول‌ها دائما داخل اتمسفر بالا میرن و سردتر میشن. در نهایت به ارتفاعی میرسن که اونجا اتمسفر از مولکول‌های آب سیر میشه. دیگه بیشتر از این نمیتونه بخار آب داخل خودش نگه داره. به حالتی میرسه که بهش میگن فوق اشباع. اینجا نیروهای بین مولکول‌های تکی اونقدر زیاد نیست که بتونه متراکمشون کنه و تبدیلشون کنه به مایع. اما چسبندگی این مولکول‌ها به ذرات ریز گرد و غباری که داخل اتمسفر هست، کنار هم جمعشون می‌کنه و قطره‌های خیلی ریزی تشکیل میشه که قطرشون 50 برابر از 1 میلی‌متر کوچیک‌تره. ابرها در واقع از همین ذرات خیلی ریز آب تشکیل شدن، نه مولکول‌های بخار. پس بدون گرد و غبار، بخار آب نمیتونه متراکم بشه. در نتیجه نه برف داریم، نه بارون. حالا اگه دما خیلی پایین باشه، بعضی از این ریز قطره‌های سازنده ابرها شروع می‌کنن به یخ زدن. اینجا یکی از مهمترین ویژگی‌های آب خودش رو نشون میده، قطبی بودن. اتم اکسیژن 8 الکترون داره که دوتاشون جفت نیستن. هر اتم هیدروژن هم فقط 1 الکترون داره. تمایل الکترون‌ها به جفت شدن باعث میشه هیدروژن و اکسیژن الکترون‌های تکیشون رو با همدیگه به اشتراک بذارن تا جفت بشه. این کار شبیه یه چسب قوی اتم‌ها رو کنار هم نگه می‌داره. بهش میگن پیوند کووالانسی. اینجوری یه مولکول آب به وجود میاد. حالا نکته‌ای که وجود داره اینه که تعداد پروتون‌های داخل هسته اکسیژن 8 برابر هیدروژنه. بنابراین اون جفت الکترون‌های مشترک بیشتر کشیده میشن به طرف اکسیژن. در نتیجه سمت اکسیژن یه مقدار کمی بار الکتریکی منفی پیدا می‌کنه، سمت هیدروژن‌ها یه مقدار بار مثبت. کشش بین قطب‌های ناهمنام باعث میشه هر مولکول آب 3 تا مولکول دیگر رو به سمت خودش جذب کنه که بهش میگن پیوند هیدروژنی. توی حالت مایع که جنب و جوش مولکول‌ها زیاده، این پیوندها دائما در حال قطع و وصلن. اما زمانی که دمای آب پایین میاد، مولکول‌ها سر جاشون آروم میگیرن و این قطره ریز آب یخ میزنه. از اونجایی که هر مولکول با 3 تای دیگه پیوند داره، این ساختارهای 6 ضلعی منظم به وجود میاد. هسته اولیه دونه های شگفت‌انگیز برف همینه. حالا باید ببینیم این چطور رشد میکنه و تبدیل میشه به یه بلور کامل. تبدیل مستقیم گاز به جامد که بهش میگن چگالش، چیزیه که باعث رشد این هسته های اولیه میشه. مولکول های آب از ریز قطره هایی که منجمد نشدن جدا میشن و برخورد میکنن به این بلورهای یخی. اونایی که به لبه های صافش برخورد میکنن بیشتر وقتا بازتاب میشن و برمیگردن عقب، چون مولکول های اطرافشون نمیتونن اینا رو با پیوندهای هیدروژنی کافی اونجا نگه دارن.
ولی اونایی که به گوشه ها یا قسمت های ناصاف برخورد میکنن با احتمال بیشتری میتونن بچسبن. در نهایت اون هسته اولیه تبدیل میشه به یه منشور با لبه های صاف و منظم. دو تا قاعده داره با 6 تا 4 ضلعی که پهلوهاشو میسازن. وقتی از سمت قاعده ها بهش نگاه میکنیم، ساختار مولکول ها به شکل متفاوتی دیده میشه نسبت به زمانی که از پهلو میبینیمش. پس الان داخل ابرها تعداد زیادی از این منشورهای یخی فوق‌العاده کوچیک ایجاد شده. از این به بعد برای هر منشور دو تا سرنوشت مختلف پیش میاد. حالت اول اینه که قاعده هاش بخار بیشتری جذب میکنن و رشد بیشتری دارن. پس دونه برف به شکل یه میله یا سوزن در میاد. حالت دوم اینه که از پهلو بخار بیشتری جذب میکنه. تبدیل میشه به یه بلور تخت. اینجا سوالی که پیش میاد اینه که چی تعیین میکنه که توی هر دونه برف قاعده ها رشد کنن یا پهلوها؟ سال 1933 یه فیزیکدان ژاپنی به نام اوکیشیرو ناکایا موفق شد اولین دونه های برف مصنوعی رو بسازه. تحقیقات وسیع ناکایا نشون داد دو تا عامل باعث میشن شکل های مختلفی از این بلورها داشته باشیم. یکی دما، یکی هم رطوبت. تقریبا از دمای 0 تا منفی 3 درجه پهلوها بیشتر رشد میکنن و دونه های تخت ایجاد میشه. بعدش تا دمای منفی 10 درجه شرایط تغییر میکنه. رشد قاعده ها بیشتر میشه و دونه های میله‌ای به وجود میاد. از منفی 10 تا منفی 20 درجه دوباره بلورهای تخت زیاد میشن. زیر منفی 20 درجه هم ترکیبی از هر دوشونو داریم، یعنی هم تخت هم میله‌ای. از طرفی هرچقدر مقدار رطوبت زیادتر باشه، مولکول‌های آب بیشتری در اختیارشون قرار میگیره و اندازه دونه ها افزایش پیدا میکنه. میله‌ها درازتر میشن، تخت‌ها پهن‌تر. نکته بعدی این شاخه‌های پیچیده است. دیدیم که گوشه‌های منشور با احتمال بالاتری میتونن مولکول‌های برخوردی رو با پیوند هیدروژنی جذب کنن. از طرفی وقتی این گوشه ها یه مقدار جلو میرن به بخار آب بیشتری دسترسی دارن. در نتیجه هرچی میگذره سرعت رشدشون دائما افزایش پیدا میکنه. رطوبت بیشتر باعث میشه زیر شاخه های بیشتری هم تولید کنن. یعنی اون طرح نهایی پیچیده تر میشه. پس حالا میتونیم دلیل اصلی ایجاد این همه شکلای مختلف رو بفهمیم. هر کدوم از ذره های اولیه برف دائما داخل ابرها و داخل اتمسفر بالا و پایین میشن و جنب و جوش دارن. توی هر لحظه دما و رطوبت اطرافشون تغییر میکنه. در نتیجه الگوی رشدشون عوض میشه. به خاطر همینه که هیچ دوتا بلوری پیدا نمی کنید که 100% شبیه هم باشن، چون هر کدومشون مسیر منحصر به فرد خودشو داخل اتمسفر طی کرده. تهش هم وقتی که وزنشون از یه مقدار مشخصی بیشتر میشه دیگه نمیتونن شناور بمونن، سقوط میکنن به طرف زمین. توی همین مسیر سقوط هم با جذب مولکول‌های بخار آب تو دماهای مختلف بازم طرحشون پیچیده‌تر میشه و تغییر میکنن. غیر از شکل‌های مختلف، تقارن دونه‌های برف هم به خاطر شرایط محیطیه. اندازه خیلی کوچیکشون باعث میشه مقدار دما و رطوبت تو هر لحظه برای همه شاخه‌ها یکسان باشه. بنابراین تمام قسمت‌های یه بلور الگوی رشد یکسانی دارن. این بلور متقارنه. انواع شکلای پیچیده و عجیب دونه‌های برف توضیح علمی دارن. مثلا اونایی که شبیه دامبلن اول به شکل میله‌ای تولید میشن، ولی وقتی ابرها از سطح زمین ارتفاع میگیرن به خاطر کاهش دما الگوی رشد این بلورها عوض میشه و از پهلو مولکول‌های آب رو جذب میکنن. اما نکته‌ای که باید بهش توجه کرد اینه که یکسان بودن دوتا دونه برف از نظر علمی غیر ممکن نیست. کافیه دما و رطوبت محیطشون کاملا مشابه باشه، بدون ذره اختلاف. توی طبیعت به خاطر مسیرهای بی نهایت زیادی که برای هر کدومشون وجود داره، احتمال یکسان بودنشون خیلی خیلی کمه. اما تو شرایط آزمایشگاهی تا حدودی میشه بهش رسید.
البته تو این حالت هم خیلی وقتا اختلاف‌های ناچیزی با هم دیگه دارن. اگر هم بخوایم دونه‌های برف رو خیلی به هم نزدیک کنیم تا دما و رطوبت هر دوشون 100% یکسان باشه، برای جذب مولکول‌های بخار آب بینشون رقابت ایجاد میشه و رشد هر دوشون ناقص میمونه. پس همونطور که دیدیم هیچ معجزه‌ای در کار نیست. همش قوانین فیزیکه. هیچ کدوم از مولکول‌های آب از اون دونه برف پیچیده‌ای که در نهایت تشکیل میشه اطلاعی نداره. فقط از چند تا قانون ساده پیروی میکنه و کنار بقیه قرار میگیره. نتیجهش میشه یه بلور خیلی پیچیده و زیبا. به این پدیده میگن ایمرجنس یا ظهور یافتگی. این یکی از جالبترین پدیده‌های جهان ماست که همه جا ردپاش دیده میشه. مثلا کلونی مورچه‌ها رو اگه بررسی کنید، می‌بینید هر کدومشون به صورت انفرادی فقط چند تا رفتار ساده داره. یکیش اینه که هر مورچه مواد شیمیایی به نام فرومون از خودش منتشر می‌کنه که بقیه با بو کشیدنش می‌تونن بفهمن شغل اون مورچه چیه. کارگره یا غذا جمع می‌کنه یا از بچه‌ها پرستاری می‌کنه. با حافظه محدودی که دارن یادشون میمونه که در طول مسیرشون از هر شغلی چند تا مورچه دیدن. حالا وقتی که یه آسیبی به کلونی وارد میشه، مثلا وقتی انسان‌ها براشون سم می‌ریزن و تعداد زیادی از مورچه‌های جمع‌آوری کننده غذا از بین میرن، بقیه‌شون متوجه میشن که خیلی وقت فرومون‌های مورچه‌های جمع‌آوری کننده رو بو نکشیدن. بنابراین شغل خودشون رو عوض میکنن و میرن دنبال غذا. اینجوری جامعه مورچه ها به خاطر قحطی و گرسنگی از بین نمیره. نکته عجیبش همینجاست. ما اگه بخوایم موجودی طراحی کنیم که در مقابل حوادث پیشبینی نشده اینقدر انعطاف پذیر باشه، به این نتیجه میرسیم که این موجود یه مغز پیچیده میخواد که بتونه شرایط دشوار رو آنالیز کنه و تصمیم مناسب بگیره. در حالی که مورچه ها با یه مغز خیلی ساده و چند تا رفتار محدود دارن همون کار رو انجام میدن. این قدرت ایمرجنس یا ظهور یافتگی رو نشون میده. اینکه چطور چیزای خیلی کوچیک پدیده های بزرگ و پیچیده‌ای رو شکل میدن که ویژگی هاش با ویژگی های تک تک اجزای سازندهش فرق داره. قوانین ساده بین اتم ها مولکول ها رو ایجاد میکنه، مولکول ها کنار هم قرار میگیرن و پروتئین ها رو میسازن، تعداد زیادی پروتئین با همدیگه یه سلول زنده رو ایجاد میکنن، این سلول ها هم به هم وصل میشن و عضوی مثل مغز تشکیل میشه. لایه به لایه، مرحله به مرحله، از کنار هم جمع شدن اجزای ساده تر یه چیز خیلی پیچیده تر به وجود میاد، تا جایی که اونقدر هوشمند میشه که نسبت به وجود خودش آگاهی پیدا میکنه. توی ابعاد بزرگتر هم همینه. مثلا یه جامعه از واکنش‌های بین تک تک انسان‌ها به وجود میاد، ولی ویژگی‌های برتری پیدا می‌کنه که توی هیچ انسانی به صورت انفرادی دیده نمیشه. میتونه هزاران سال دوام بیاره و پیشرفت کنه، شهر و کشور بسازه، جوامع دیگر رو نابود کنه، حتی یه بخشی از خودش رو برسونه به سیاره‌های دیگه. اگه بازم عقب‌تر بریم و زوم اوت کنیم، میرسیم به ستاره‌ها و سیاره‌ها که کهکشان‌ها رو تشکیل میدن، کهکشان‌هایی که جهان هستی رو می‌سازن و شاید جهان‌های بیشماری که مالتیورس رو ایجاد می‌کنن. دونه‌های برف رو هر چقدر بخوایم با جزئیات بیشتری واردش بشیم، بازم راه داره. مثلا میشه در مورد فراکتال هم صحبت کرد. چون وقتی روی بلور برف زوم میکنیم، هر کدوم از زیرشاخه‌ها شبیه شاخه اصلی خودش و این وضعیت انگار تا بی نهایت ادامه داره. اما هدف اصلی این برنامه رسیدن به مفهوم ایمرجنس بود. یعنی هر پدیده‌ای که از دید ما خیلی پیچیده و غیر ممکن به نظر میاد، در واقع حاصل تعاملات ساده بین اجزای سازندشه. این دیدگاه میتونه نظر ما رو نسبت به کل جهان هستی عوض کنه. از دونه های زیبای برف گرفته تا ایجاد زندگی روی زمین یا حتی موضوع ناشناخته‌ای مثل آگاهی.